درود، وقتت بخیر. تو این ویدیو قراره یه چیزایی بگم که خیلی ها پیاز میخورن. میگی چرا؟ تا حالا شده ببینی یه نفر عکس سود 10,000% گذاشته یا 1000%، با خودت بگی وای این سرمایه‌اش 10 برابر شد. بذار بهتر نشون بدم. اگه یه نفر همچین سودی نشون داده، فکر میکنی چند درصد سود کرده از کل سرمایه؟ خب تو میتونی تو فیوچرز با ضریب 125 مثلا بیت کوین بخری یا بفروشی. ولی آیا احتمال داره ما صفر شیم؟ آره. پس ما با کل سرمایه‌مون میریم معامله میکنیم؟ نه. وقتی همچین سودای عجیب غریبی میبینی، این نشون دهنده اینه که طرف با مقدار خیلی کمی ورود کرده، یا مارجینش یعنی مقدار بیمه‌ای که گذاشته برای اون معامله پیش صرافی در حدی بوده که هیچ وقت صفر نشه. یه معامله شورت باز کرده، یعنی رو به پایین اومدن، یه معامله لانگ، یکی میره بالا یکی میاد پایین، بعد عکسشو میگیره میگه من خیلی آدم تریدریم، من خیلی بلدم. باشه، خب الان یه نفر 981 ماه 16% سود میکنه، چند دلار میبره از کل سرمایه؟ وقتی 22 دلار سوده، شک نکن یه صدم سرمایه‌اش هم سود نکرده، پس چون نمیاد سرمایه‌شو درگیر همچین ریسکایی کنه. یا وقتی یه نفر میاد میگه من 100% ضرر کردم، فکر میکنی بیشتر 100% نمیشه ضرر کرد؟ میشه، ولی از کل سرمایه نمیشه. مثل این مثال، وقتی بیمت بیشتر از یه حدی باشه و لورجت هم بالا باشه، مثلا لورج این اگه 20، خب ولی تو فکر کن لورج بالاتر هم میشه. 351% منفیه رو حالت کراس، یعنی رو حالتی که بیمه تو شامل همه پوزیشنات میشه. خب تو میانگین یه پوزیشن میتونه 10,000% سود بده، یکیش 5,000% ضرر بده. تو معاملات بازار اصلا درصد ملاک نیست، مقدار رشد سرمایه، ROI کلی سرمایه مهمه. برای همینه که یه نفر همه پولشو نمیاره تو فیوچرز باش معامله کنه، همه پولشو نمیبره تو فارکس. 2% سرمایه‌شو میبره تو فارکس، ضریب 500 معامله میکنه که پول کمتری تو کارگزاری درگیر کنه. نه تمام سرمایه‌شو میبره تو معاملات. وقتی یه نفر میره پراپ، در اصل بهتره پای نمودار نشون بدم، در اصل پراپ میاد یه پولی در اختیارش میذاره، میگه $100 در اختیار تو. ولی من دقیق نزدم $100 جاشو. تو باید اینو به صورت صاف ببری بالا، سود ثابت درست میکنی که افت سرمایه کلیت بیشتر 12% نشه. یعنی یه حالت اینجوری برای خود درست کنی که بتونن افراد تریدر رو پیدا کنن، نه افرادی که با $2-3 میان اینطوری سودای عجیب غریب برای خودشون نمایش میذارن. اینجا دیگه نمیتونی فیلم بازی کنی، اینجا نمیتونی برای خودت کلاس الکی بذاری، مازراتی رو رنت بکنی بگی من خیلی بلدم کشک. خب گول این چیزا رو نخور. وقتی سود 10,000% میشه، ضرر 10,000% هم میشه. وقتی یه نفر شانسکی قمارکی خیلی سود میکنه، اونورم خیلی ها ضرر میکنن. چرا اون ضررشو نمیبینی؟ مغز آدم همیشه دنبال یه چیزی خوشحالش کنه. منطقی به قضیه نگاه کن. فرض کن یه نفر میگه تمام سرمایه‌تو بده بیت کوین. الان تو تمام سرمایه‌تو دادی بیت کوین. حالا فرض کن ساتوشی بیت کوینشو فروخت. فرض کنیم امکان داره. فکر میکنی اولین بیت کوینی که انتقال داد چی میشه؟ پس تمام سرمایه‌تو نباید ببری یه جا. نباید همش طلا باشه، نباید همش یه چیز باشه. باید سرمایه‌ت پخش باشه. حتی اون فردی هم که میاد ترید میکنه 90% سودی که میکنه و پس انداز میکنه برای وقتی که بازنشست شد. چون باید از پراپ و اینجور چیزا سرمایه کسب کنه، نه از اصل سرمایه‌اش. تمام سرمایه‌اشو نباید بیاره معامله کنه. اصلا بیشتر 5% سرمایه‌تو نباید بیاری بازار مالی. خب وقتی 5% سرمایه مبلغی نمیشه که روش مدیریت سرمایه کنی، خب وقتی 5% ضرر کلیت بشه، 5% تموم شد، خب میگی من یه ماه استراحت میکنم 5% دیگه میبرم. اون 5% دیگه‌اش جبران میکنه اگه بلد نبودی.
ولی حالا فرض کن تمام سرمایه‌تو بردی، همین سرمایه‌ت از بین رفت، میخوای چیکار کنی؟ میخوای گریه کنی؟ میخوای بری همش به خانواده بگی اوه من ضرر کردم ولی کویت شدم؟ فایده نداره. خودتو فقط بدبخت میکنی، روی خودتو نابود میکنی. اوکی؟ پس هدف ما اینه که یه سود ثابتی با یه سرمایه فرضی تو حالت دمو برای خودمون درست کنیم که مدیریت سرمایه‌مون رو روی این بچینیم. قرار نیست تو ماهی 5% سود میکنی تمام سرمایه‌تو بیاری تو فارکس که ماهی 5% سود کنی. خب 6% سرمایه‌تو میاری فارکس، خب که اون یه ماه اندازه کل پول تو که گذاشتی 5% سود کنی. اگه 6% رفت دوباره پول میاری. یه چیزی داریم به نام درآمدان کلی، یعنی مقدار ضرر کلی. تو مقدار ضرر کلیت نباید کم باشه. یعنی الان چارتشو نشونت میدم. ما اگه اینو پاک کنم، خب وقتی تو نمودار رشدت مثل سود ثابت باشه اینجا، ما چیزی به نام کمبود لورج صرافی نداریم، کارگزاری نداریم. وقتی تو بعضی‌ها اینا دقت نمی‌کنن، تو صرافی هم میان خیلی دیگه ضریبشون اونبارن بالا. من کلا کراس اول کار میکنم. چرا؟ من اینقدر خودم رو میتونم کنترل کنم که حد ضرر بذارم بدون حد ضرر نرم. اینقدر که هر چیزی رو، هر شت کوینی رو با تمام پولم نخرم. خب تو وقتی یه شت کوین میخری 70% مونده به این که بخوای صفر بشی لیکوید میشی. یعنی 30% بیاد پایین لیکویدی. اگه بدون لورج بخری، بدون لورج یه شت کوین رو بخر، $1 بذار بدون لورج بخر، ببین عدد لیکویدی چنده، حساب کن. برو بیت کوین رو بخر، ببین عدد لیکوید چنده. هر صرافی، هر کوینی با هر کوینی عدد لیکویدیش فرق داره. تو فارکس هم هست. اینو باید از قبل حساب کنی. خب تو وقتی سرمایه کلیت قده، اول کار این قد میاری. این هوا از اینجا تا اینجا رو ذری بالا معامله میکنی، چون خط درآمدی تو اینطوری صافه. کلا همین قدر میاری، چون قرار نیست بیشتر این بیای پایین، همینو میبری بالا. ولی این همه پول بقیه تو $89 رو مثلا پس انداز میکنی، یه کار دیگه باش میکنی، میذاریش اصلا سود ثابت بگیر بدون ریسک. خب اگه هر چی این رفت بالا اضافه این میکنی، مثل سود صندوق درآمد ثابت دیگه. اینطوری این که میره بالا همینطوری عدد سودتون میره بالا، عدد سودت که میره بالا پس اندازت هم میره باش بالا. خب دیگه پس لورج بالا برای اینه. پول اینایی که میان میگن حالا این هوا درصد سود کرد، خب نه بخوری، تمام سرمایه‌تو نمیاری که. چند نفر رو دیدی تو یوتیوب بیان همچین چیزی رو بگن؟ مگه میشه 380% ضرر کنی؟ آره رو که راست میشه. وقتی ایزوله باشی هم میشه، وقتی مارجینت بالا باشه آره میشه. خب لورج 125 اصلا فقط برای پوز دادنه. کی با لورج 125 میاد معامله میکنه؟ خب وقتی یه چیزی هم مونده بهش لیکوید میشی، عملاً نوسانات ساعتی بیت کوین هم تو رو لیکوید میکنه. ساعتی چیه؟ ربع ساعتیش. خب لورج 125 فولیش کی نمیره معامله کنه ایزوله، فقط برای کراس پوز بدی. پس فهمیدی لورج چیه؟ وقتی حد ضرر نذاری، مارجینت 50% مونده به این که صفر بشه، لیکوید میشی. صرافی پول تو برای جریمه برمیداره. شاید بازار یه دفعه ریخت، من صرافی باید ضرر کنه، تو باید ضرر کنی. فکر کنی لیکویدی یعنی چی؟ نمیدونستی لیکویدی چیه؟ فکر کنی خب اینو باز میکنم فوقش یا لیکوید میشه یا میره بالا. حد ضرر بذار لیکوید نشی. الکی چرا کل سرمایه تو نصفشو بدی صرافی وقتی میخوای کل سرمایه بری معامله کنی؟ اصلا کل سرمایه که نباید بری. یعنی چی؟ معنی نداره. بیشتر 1% پولتو تو هر معامله نباید از دست بدی. بدترین حالتو دارم میگم، اما بدترینش 0.1%، 0.5% سرمایه تو درگیری پوزیشن میکنی، نه بیشتر. مابقیشو میبری یه کار دیگه، میبری سود ثابت دلاری میذاری داخل دیفای هست، میری سود میکنی با دلار. چرا با همشو بذاری تو اون صرافی یا تو اون فارکس؟ لورج برای همینه. خیلی نمیخوام سرتو درد بیارم، زیاد جو بر ندار، زیاد پیاز نخور، خودت میدونی برای سلامتی خون زیاد میشه.
هنوز شروع نکردم هیتر اومده تو کامنت ها، مرد حسابی نوتا ویدیو ندادم، وایسا تا بیام، هنوز نیومدم تا رو کنم، هنوز رو نکردم. بعضیا هم میدونن و هیچی نمیگن، اصلا معنی نداره. خب تو وقتی میدونید اینطوری داره سر این مردم کلاه میره روی این معاملات و نمیدونم با کی میدونه الان فیوچرز لیکویدیش چقدر جریمه داره برای هر کوین، نمیدونه. فقط میگه خب من یا 5 میلیون هم میشه 500 میلیون یا صفر میشه. باش بشین میشه 500 میلیارد بشین، یه چیزی هم بذارم روش بشین. اگه دیدگاهت اینه یه پولی از دست بدی یه پول زیادی بگیری، نه، یا باید برنامه تو بریزی که اصولی با مدیریت سرمایه بتونی با یه پول فرضی تو حالت دمو یه سودی بگیری، بعد بری پراپ. 1000 تا پراپ هست، 1000 تا، نیاز نیست ایرانی بری، خارجیش هم هست. خب زیاد گیر اینایی که اینستا میگن نه پراپ اینجوری اونطوری، بلد نیست. درادان چیه نمیدونم، رفته کپی ترید. خب یه نفر بلد باشه بخواد نمیتونه بیشتر یه حجم سرمایه بیاره برای معاملاتش، برای همین احراز هویت داره. چون که درادان کلی تو 12%، بعد تو بیشتر یه تعداد حسابی نمیتونی بخری، یه سری محدودیت ها میذارن. چون آمار احتمالی بخوای حسابش بکنی وقتی تعداد حسابت بالا باشه بیای $30 بدی یه حسابی ببری $5000 باشه و اون $5000 12% کلیش بتونی ضرر کنی حدودا $700. و تو با $40 چطوری $700 ببری؟ برای همین احراز هویت میاد وسط. باید احراز هویت کنی که 4-5 تا حساب نیاری، برای همین که 1000 تا امضا میگیرن تو خودتی دیگه بیشتر نمیتونی. برای همین هر کی کپی ترید کنه، هر کی بیاد تو کانال تلگرامی سیگنال بده اینا بند میشن. گول اینا نخور. یا من یادت میدم بیا رفرال منو بزن برای پراپ، من راهنماییت کنم. خب ببین اون رفرال، من برای همین رفرال نمیذارم الانم، هنوزم نمیذارم، بعدم تا وقتی که آدم با یه صرافی نتونه مذاکره کنه که اگه زمانی یه صرافی یه کارگزاری ناحق پول یه نفر رو بخوره همه بتونن پولشون رو در بیارن. برای همین رفرال میاد که یه نفر مسئولیت داشته باشه. رفرال یعنی چی؟ یعنی میاد به صرافی میگه آقا تو اگه اینقدر کمیسیون میگیری مزایایی هم برای کامیونیتی ما بذار. در این صورت باید به رفرال بدی، در غیر این صورت نباید رفرال بدی. حالا شما هم گیر بده. خب چند دقیقه شد؟ ربع ساعت تقریبا شد، 13. خوبه. یه ذره دیگه پیاز بخور، لایک، کامنت فراموش نشه، سابسکرایب تا ویدیو بعدی. فعلا If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.